tide of the sea. So these are called renewable energy. It means that they will never be finished. Right. If we use fossil fuels, we make our environment dirty because we produce carbon dioxide by burning fossil fuels. But if we use renewable energy, we call them clean energy. So we keep our environment clean. By using clean energy, we can save the fossil fuels for our future generation. بسیار خوب عزیزای من یک اشاره کوتاهی در رابطه با انرژی مطرح کردم. حالا متن رو با هم دیگه میخونیم و توضیحاتی که لازم باشه در پاراگراف به پاراگراف هر جایی که پاراگراف ها تمام شده باشن ما تاپیک و مین آیدیای اون پاراگراف رو بعد خواهم نوشت. شما اطلاعات داشته باشید که چگونه میبایستی مثل درس‌های قبل برای هر پاراگراف مین تاپیک و مین آیدیا رو استخراجشون کرد. خب با نام خدا ما ریدینگ رو آغاز میکنیم. صفحه 80 کتاب درسی سال 12 شما هستش. Earth for our children. It means that we should save energy. Energy is the ability to do work. It can take a variety of forms. Mechanical, electrical, chemical, and nuclear. To produce any type of energy, the resources of the earth are used. The main resources of the earth are fossil fuels such as natural gas, oil, and coal. خب همونطور توجه فرمودید ما قرارمون بر این بودید که تاپیک هر جمله هر پاراگراف جمله اول اون پاراگراف رو بهش بگه تاپیک سنتنس، ولی به نهاد همین تاپیک سنتنس میگن تاپیک. پس اگر قرار باشه من برای پاراگراف اول من یک خدمت رو عرض بکنم تاپیک بنویسم، میگیم types of energy. types of energy. به خاطر اینکه جملات بعد در مورد انواع انرژی داره صحبت میکنه، پس تاپیک من باید به انواع انرژی اشاره بکنه. و مین آیدیای این میشه تاپیک یک و مین یک ما هم میشه fossil fuels. اجازه بدید main resources of the earth. main resources of the earth. منابع اصلی کره زمین. من همینجا یه نکته اشاره بکنم. فرق سورس و ریسورس رو عرض میکنم. این میشه منشأ، معدن و آغاز. ریسورس منابع عالی یا کانی زمین رو بهش میگن ریسورس. بنابراین وقتی در مورد نفت و گاز و کو یا زغال سنگ صحبت میکنیم در مورد ریسورس داریم صحبت میکنیم. ولی وقتی میگیم که منشأ سپیدود کجاست، what is the source of سپیدود، you say غذا و زن. source. What is the source of your test? What is the source of your information?